چه خبر؟ میخوای من برسونمه؟ تو منو ول کردی حمزه. سمین جان فقط خواستم برسونمت. تنهایی کجا میخوای بری آخه؟ وقتی داشتی با حال عقد میکردی باید به تنها بودن من فکر میکردی. من حرف از رسوندنت به دانشگاه میزنم، همین. دیرم شده. بریم؟ نه، در اصل من دیر کردم حمزه. سمین دارم میرم سمت دانشگاهتون. توی مسیرمه، پس میتونم برسونمت. من رویای رسیدن به آرزوهامو باهات داشتم، نه اینکه نیمه ی راه پیاده بشم. از این به بعد حتی حرف رسوندنم هم نزن. سمین من هیچ وقت بهت رویایی رو نشون ندادم دختر. هر چی بود از سمت خودت بود. من هیچ وقت به چشم همسر بهت نگاه نکردم. مرد هستی؟ اینم انکار کن. اگه تو دوستی ما رو چیز دیگه ای فرض کردی پس این اشتباه من نبوده. اون فقط یه ارتباط دوستی نبود حمزه. بیشتر از اونم چیزی نبود سمین. فقط یه جمله ای رو بهم بگو که به نظر رسیده باشه رابطمون بیشتر از یه دوستی بوده. مامان بهم گفته بود اما من مخالفت کردم. من تو رو مثل دوست خودم میدونستم. اونو ببین، دختره همون روزیه است. یالا دار بزن، زود باش الان میره. بجام دیگه. میخوای چیکار کنی الان باش؟ دردسر واسه خودت درست نکنی. نه ترس، من اینو راحت نمیذارم. ببین باش چیکار میکنم. برو امروز بهش نشون میدم کی هستم. آب دختر، کاری که ناقص مونده بود و تمامش کنم ها؟ تو؟ بله خانم، من. به نظر میرسه سیلی اون روز رو فراموش نکردی. آره درست میگی، اصلا هم فراموش نکردم. واسه همین قسم خوردم انتقام بگیرم. اما من تو رو نمیزنم. حالا روی این دختر زیبا و خوشگل کدوم ظالمی دلش میاد نصفونه کنه؟ میفهمی چی دارم میگم؟ ها؟ دنبالش نرو، بیا اینجا. بیا ما موتور رو روشن کن، زود باش. از صورتش معلوم نی دختره اونجوری باشه. منظورت از اونجوری یعنی چی؟ چی میخوای بگی مثلا؟ نه چیزی نمیگم استاد. اون به من سیلی زده، قلبم آتش گرفته. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.